سلام دوستان، وقتتون بخیر. همونطور که دیروز بهتون قول داده بودیم میخوایم دو تا روشی که به طبیعی ترین و راحت ترین حالت ممکن میتونیم به عکسمون بوکه اضافه کنیم و براتون بذارم. ببینید الان مثلا من این عکسی که قبلا تو پیجم دیدید میخوام این فضاها رو یکم بوکه بهش اضافه کنم. یکی از روش‌ها اینه که من با استفاده از یه سری تصاویر که اصطلاحاً بهشون میگیم اوورلی این کار انجام بدم. مثلا من این 73 خیلی به بوکه های این عکسم شبیه. اینو درگ میکنم روی عکسی که دارم، از قسمت بلندینگ مود از نورمال تغییرش میدم به اسکرین که فقط اون چراغا رو برام بیاره. بعد یک مقدار این سایزش رو کوچیک میکنم که سایزش تقریبا مشابه با بوکه هایی باشه که از قبل دارم. خب همونطور که اینجا میبینید یک تفاوتی که بین این بوکه های جدید و بوکه های قبلی وجود داره اینه که این بوکه های جدید کمی وضوح و شفافیت بیشتری دارن. چون بوکه هایی که ما استفاده میکنیم معمولا در پس زمینه قرار دارن، نیاز نیست که اینقدر شفاف باشن. برای این کار میایم از منوی فیلتر، از قسمت بلر و گاشن بلر یکم اینو تار میکنیم. فکر کنم 1.6 مثلا کافی باشه. خب یک مقدارم بزرگترش کنم. خب الان اوکی. خب اینو میتونم همینجوری کپی بگیرم ازش. حالا من از یکی استفاده کردم، شما میتونید انواع و اقسام مختلف رو بیارید که خیلی شبیه به هم نباشه. حالا یه کار دیگه هم که میشه انجام داد اینه که من الان میخوام مثلا رنگ اینو تغییر بدم به رنگ مثلا آبی یا رنگ سبز. دوست دارم مثلا عکسم بوکه‌ای که داره رنگش سبز باشه، رنگش اینجوری مثل این زرد نباشه. کافیه یک هیو سچوریشن بهش اضافه کنیم و کلیپینگ ماسکش بکنیم و از این منوی این نوار هیو رو ما به راحتی تغییر بدیم. میتونید ببینید یعنی سبز شد میره آبی. بعد اینجا میتونم غلظت رنگ کم و زیاد کنم، غلظت رنگشو. این ورم که بیاد میاد نارنجی، بنفش و دوباره یه آبی دیگه. خب این روش اول بود. این تصاویر اوورلی هم من میذارم توی کانالی که داریم. لینک کانال تلگرام براتون میذارم، اگه خواستید میتونید اونجا دانلودشون کنید و ازشون استفاده کنید. روش دومم توی استوری بعد میتونید ببینید.